باورتون میشه میخوایم آقامون رو دستمون تشریح کنیم یا نه؟ روز با طلب حلالیت از محضر شما ملت عزیز بزرگ و مبعوث شده ایران از بین شما عزیزان خواهم رفت و امیدوارم دیدار ما با ظهور حضرت حجت دوباره میسر شود. دل بنده حقیر برای دیدن شما مردم بزرگوار تنگ خواهد شد. رفتنت یعنی پای ایران ماندن، خوش به حالت که وقت قرآن خواندن تا خدا رفتی. آه چرا رفتی آقا؟ بعد هر سجده قصد قربت کردی، مهر تربت را تا زیارت کردی. تو کجا رفتی؟ کربلا رفتی آقا. تو رفتی دگر ما اینه، خدا حافظ بغض در سینه، خدا حافظ دل تنگیم آقا جان، حرفی سخنی. آقا راحت استراحت کن، راحت با ارباب خلوت کن پیش آقای مظلوم. خدا حافظ آقای مظلوم، خدا حافظ آقای مظلوم، خدا حافظ آقای مظلوم. قربون اون خنده هات برم، قربون اون گریهات برم، قربون اون اقتدارت برم. چجوری ما با تو ودا کنیم؟ با خودم دارم دل پریشانی را بر که بسپارم، بغض پنهانی را خسته خستم. رفتی از دستم آقا، شکوه دارم از روزگار بی تو. آسمان ما بی ستاره، بی تو غرق فریادم، داده بی دادم آقا. خدا حافظ ای مظلوم تنها، خدا حافظ آه ای تهمت ها، خدا حافظ آخر ما قربانی تو نشدیم. پیر بارسته خدا حافظ از تن خسته، خدا حافظ ما شرمنده از کوتاهی خودیم. آقای مظلوم خدا حافظ آقای مظلوم، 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 خدا حافظ. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدا حافظ آقایون خانم.